Prezidenti Cumhuriyet Tojikiston, asosguzori sulh و وحدت ملی، پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان. هموطنان عزیز، محترم اعضای مجلس ملی و وکیلان مجلس نمایندگان، سال 2025 برای مردم شریف تاجیکستان و دولت صاحب استقلال تاجیکان با دستاوردهای نظررس و رویدادهای مهم باز یک سال تاریخی گردید. ماه مارس سال 2025 انتخابات وکیلان مجلس نمایندگان، مجلس‌های محلی وکیلان خلق و اعضای مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، یعنی چهاربینی مهم سیاسی در فضای آزاد، شفاف و در سطح بلند برگزار گردیدند. دیگر رویداد تاریخی حل پره مسائل سرحدی طی بیش از 100 سال اخیر حل نشده بین دو دولت، جمهوری تاجیکستان و جمهوری قرقیزستان، با امضای شرطنامه درباره معین کردن خط سرحدی دولتی می باشد. همچنین شرطنامه میان جمهوری تاجیکستان، جمهوری قرقیزستان و جمهوری ازبکستان درباره نقطه پیوستشوی سرحدی دولتی سه کشور و اعلامیه خوجند
دایر به دوستی ابدی از جانب سران دولت‌ها به امضا رسید که برای رشد منطقه و ادامه همکاری‌های سودمند زمینه مستحکم حقوقی را فراهم می‌سازد. سال 2025 جمهوری تاجیکستان در دایره تشبس‌های جهانی خود جهت عملی سازی قطعنامه سازمان ملل متحد آید به سال بین المللی حفظ پیریک‌ها نخستین کنفرانس بین المللی سطح بلند آید به حفظ پیریک‌ها را میزبانی نمود. قابل ذکر است که روز 12 دکمبر سال جاری با تشبس تاجیکستان در جلسه هفتم مجمع عمومی سازمان ملل متحد آید به محیط زیست قطعنامه دایر به حفظ پیریک‌ها و کریوسفر بخصوص در منطقه‌های کوهی قبول کرده شد. با تشبس دیگری کشور ما قطعنامه مخصوص مجمع عمومی سازمان ملل متحد زیر عنوان نقش ذهنی صنعی در فراهم آوردن امکانات نوین برای رشد استوار در آسیای مرکزی قبول گردید. علاوه بر این به فهرست میراث جهانی یونسکو وارد گردیدن یادگاری‌های میراث فرهنگی هتل قدیم ضمن اجلاس 47 کمیته میراث جهانی در شهر پاریس بیانگر اعتراف تشبس‌های تاجیکستان میباشد. آن هم باعث افتخار است که 12 دکمبر سال جاری با اقدام تاجیکستان قطعنامه مجمع عمومی سازمان ملل متحد در خصوص اعلان کردن سال 2027 همچون سال بین المللی معرفت حقوقی قبول گردید. پذیرفتن این تشبس‌ها ifade اعتراف و دستگیری جامعه جهانی از ابتکارات سازنده تاجیکستان آید به مسائل مبرم روزنامه گلوبالی می باشد. هموطنان عزیز، طی 10 سال آخر یعنی در دوره تطبیق دو برنامه میان مولتی رشد کشور که مرحله های فاصلوی اجرای استراتژی ملی رشد تا سال 2030 را در بر میگیرند، به خاطر رسیدن به هدفهای استراتژی و بلند برداشتن سطح و صفت زندگی اهالی بسیار اقدامات مهم و ثمره بخش عملی کرده شدند. یعنی پیام بیشتر در تحلیل همین 10 ساله می رود که کدام برنامه و کدام چاره‌بینی‌های حکومت و دولت عملی کرده شدند و چگونه. در نتیجه حجم مجموع محصولات داخلی 3.4 برابر زیاد گردیده، اقتصاد ملی ما هر سال به حساب میانه 7.6% افزایش یافت. برای تامین نمودن رشد اجتماعی و اقتصادی مملکت در این مدت از حساب همه سرچشمه‌های مبلغ‌زاری بیش از 670 میلیارد سومانی از جمله 159 میلیارد سومانی سرمایه خارجی روانه گردید. در این دوره مجموع محصولات داخلی به هر سر اهالی 2.7 برابر افزایش یافته. از 6,000 سومانی سال 2015 به 16,400 سومانی در سال 2025 رسانیده شد. اهالی کشور
از 8.5 میلیون نفر سال 2015 به 10.7 میلیون نفر در سال 2025 رسید، یعنی 26% زیاد گردیده. نشان دهنده دراز عمری اهالی از 70 به 77 سال رسید. یعنی دراز عمری در 10 سال آخر 7 سال بالا رفت. در این مدت سطح کمبیزاحتی تا 19% کاهش یافت. درآمد پولی اهالی از 26 میلیارد سامانی سال 2015 تا 165 میلیارد سامانی در سال 2025، یعنی بیش از 6 برابر افزایش شد. سال 2025 برنامه میانه مدتی رشد کشور برای سالهای 2026-2030 همچون مرحله نهایی استراتژی ملی رشد برای دوره تا سال 2030 قبول گردید. عملی سازی سری وقتی و صفتناک آن امکان می‌دهد که در 5 سال آینده حجم مجموع محصولات داخلی 2 برابر افزایش یافته، سطح کمبیزاحتی تا 10% کم و حصه طبقه میانه اهالی تا 50% زیاد گردد. در این دوره رشد اقتصادی هر سال به حساب میانه 8.7% از جمله استحصال محصولات در ساحه‌های صنعت 20%، کشاورزی 8.4% و حجم خدمت‌رسانی‌های پولکی 11.7% افزایش می‌یافت. وابسته به این به حکومت مملکت، وزارت اداره‌ها و مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی سپارش داده می شود که برای نائل گردیدن به افضلیت‌های رشد، عملی سازی سری وقتی و پروژه برنامه میانه مهلتی رشد برای سالهای 2026-2030 را تأمین نمایند. حالا در کشور در سمت جلب سرمایه وطنی و خارجی، تأسیس کارخانه‌های صنعتی، ساختمان و از نوسازی انشاءات انرژتیکی و نقلیاتی، استفاده ثمرناک زمین‌های کشاورزی، توسعه خدمت‌رسانی‌ها، گسترش همکاری‌های منطقوی و بین‌المللی و تطبیق لایحه‌های مهم، تدبیرهای مشخص عملی شده ایستادند. سال 2025 مجموع محصولات داخلی کشور به 173 میلیارد سامانی رسیده، سرعت رشد واقعی آن 8.4% را تشکیل داد. در برابر این ما را ضرور است که سرعت رشد اقتصاد ملی را در سال 2026 نه کم از 8% و سالهای می‌آینده نیز استواری نشان دهنده‌های ماکرو اقتصادی را تأمین نماییم. حکومت مملکت باید سمت‌های افزایش‌ناک رشد تکنولوژی‌های رقمی و ذهن صنعی، صنعتی کنانی با سرعت با تکنولوژی‌های معاصر، استفاده امکانات‌های ترانزیتی و سیاحی، ادامه اصلاحات اداره‌کنی دولتی، دستگیری صاحبکاری و بهتر گردانیدن فضای سرمایه‌گذاری را تقویت بخشد. در این روند به اداره کنی ثمرناک کارخانه‌های دولتی، رشد اقتصادی سبز و دورگی، گزارش به مدل اقتصادی به دانش و نوآوری اساس یافته، رشد سرمایه انسانی و پیشگیری کردن تأثیر تغییریابی اقلیم باید اعتبار اولین درجه داده شد. وکیلان محترم، پیشرفت با سرعت تکنولوژی‌های رقمی و توسعه امکانات‌های ذهن صنعی در جهان معاصر تقاضا می‌نماید که این دستاوردها در همه ساحه‌ها ثمرناک استفاده گردیده به منبع علاوه‌ای رشد اقتصادی و صادرات خدمت‌رسانی تبدیل داده شد. پارلمانت کشور را ضرور است که برای
تامین نمودن زمینه حقوقی گذاشتن به اقتصادی رقمی و استفاده ذهن صنعی چاره‌جویی نمود. در این روند خدمات علاقه وظیفه‌دار کرده می شود که جهتی عملی سازی اقدامات سازنده در دایره سالهای رشد اقتصادی رقمی و اینواسیون، اینچنین در اساس هدف و وظیفه‌های استراتژیک کشور لایحه استراتژی رشد ساحه علاقه جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2040 را تهیه با حکومت مملکت پیشنهاد نماید. ضرور است که جهتی با اینترنت بلند سرعت تامین نمودن اهالی و رشد انفراستراکچور تلکمونیکاسیونی از جمله تجدید خطهای نخی و نوری بین شهری و زیاد نمودن خطهای بین المللی چاره‌های فوری اندیشیده شوند. وزارت رشد اقتصاد و سودا و آژانسی اینواسیون و تکنولوژی رقمی وظیفه دارند که یکجا با وزارت‌های مالی و این صنعت و تکنولوژی نو و مالیه طلبات بازار میانه را در سمت اقتصادی رقمی آموخته برای زیاد نمودن تعداد متخصصان ساحه مذکور، اینچنین بلند برداشتن صفت آماده سازی کادرها تدبیرهای ضروری اندیشید. همچنین به وزارت مالیه، بانک ملی، کمیته انداز و دیگر وزارت و اداره‌های داخلدار سپارش داده می شود که کار را جهت زیاد نمودن حصه پرداخت‌های غیر نقدی و استفاده انفراستراکچور پرداخت تقویت داشت. آژانسی اینواسیون و تکنولوژی رقمی جهت پورا جاری نمودن و عمومی گردانیدن سامانه یگانه خدمت رسانی‌های دولتی تدبیرهای تأخیر ناپذیر اندیشید. امروز ما را ضرور است که روند اداره کنی دولتی را با استفاده از تکنولوژی‌های رقمی و ذهن صنعی برآمده تأثیر عامل انسانی را در تمام ساحه‌ها و همه گونه مناسبت‌های مالیوی کاهش دهیم. یک مثال عادی میارم. در سال‌های گذشته یعنی تا جاری نبودن تکنولوژی‌های معاصر حساب و پرداخت نیروی برق، نظام رقمی بینید در حسابات شبکه‌های برق 40% اهالی حق استفاده نیروی برق را پرداخت نمی‌کرد. یعنی که موافق معلومات برق تاجیک گویا اهالی پول برق را نمی‌دستورد. بعد از جاری شدن نظام نوی بینید 100% اهالی همچون پورا پرداخت کننده حق استفاده نیروی برق به حساب گرفته می شود در 11 ماه. یعنی وقتی که ما غیر نقدی گذراندیم و دیگر پول نقد نیست 100% کار در دیگر طرف. این رقم ها گواهی می دهد که قبلا تحت تاثیر عامل‌های انسانی یا سوء استفاده از منصب از طرف بعضی کارمندان ساحه پرداخت‌ها پورا به حساب گرفته نمی‌شدند و تلفات بی‌اساس نیروی برق به طور صنعی به ذمه اهالی و دیگر گروه‌های استفاده برندگان نیروی برق گذرانده می‌شد. به اهالی و ماشین‌های آبکش پول را از اهالی جمع آوری می‌کردند، مبلغ را سوء استفاده کرده صنعی بر را با اهالی و ماشین های آبکش بار میکردن، یعنی قرضدار میکردن. این تلفات تنها در شهر دوشنبه در نتیجه جاری نبودن نظام بینگی در 11 ماه سال روان تلفات 13% را تشکیل کرد که نسبت به همین دوره سال 2024 7 بند فایزی کم می باشد. در ماه اکتبر سال جاری سطح تلفات در شهر دوشنبه تا 5.1% از 15.1% اکتبر سال 24 یعنی 10 بند فایزی کم کرده شد. تلفات نیروی برق در کشور در 11 ماه سال جاری 3 میلیارد کیلووات ساعت را تشکیل کرده، نسبت به همین دوره سال گذشته 500 میلیون کیلووات ساعت کم شده است. در این مدت
بیش از 100,000 مشتریان نو، یعنی مشتریانی که در یگان جا نبودند، همین کسان 34 سال بر را استفاده می‌کردند، حق بق را نمی‌سپردند. بقای گرفته شده به نظام انرژتیکی 1.5 میلیارد سومانی مبلغ زیاد وارد گردیده است. 11 ماه بود 1.5 میلیارد. این فقط حالا در 5 شهر نایا، شهرهای کلان. تلفات در شهر دوشنبه در 11 ماه سال جاری از 20 به 13% و در ماه اکتبر تا 5% کم شده است. وزارت‌های مالیه، رشد اقتصاد و سودا، بانک ملی و کمیته انداز وظیفه‌دار کرده می‌شوند که در همکاری با دیگر وزارت اداره‌های داخل‌دار جهت گزارش پوره به روند رقمی اداره مالیه دولتی، جاری نمودن استانداردهای بین‌المللی به حسابگیری و حسابات دهی مالیوی در همه سوبیکت‌های خواجگی‌دار، صرف نظر از شکل مالکیت آنها کاربری نمایند. اینچنین تاکید می‌سازم که پوره جاری نمودن این نظام پرداخت‌های غیر نقدی در نقطه‌های سودا و خدمت‌رسانی از جمله مسائل مهمی باشد. حاضرین گرامی، حالا در مملکت حصه بخش خصوصی در استحصال مالها 80% و شغل اهالی 70% را تشکیل می‌دهد و آن همچون قوه پیشبرنده رشد کشور اعتراف گردیده است. حکومت مملکت را ضرور است که جهت آسان نمودن دسترسی بخش خصوصی و ذخیره‌ها، خدمت‌رسان‌های دولتی، اطلاعات، واسطه‌های ارزان مالیوی، تکنولوژی‌ها و دانش‌ها برای بلند برداشتن رقابتناکی، تهیه و تطبیق لایحه‌های سرمایه‌گذاری و تحکیم موقع در بازارهای وطنی و خارجی تدبیرهای مؤثر اندیشد. همچنین با در نظر داشت عملی سازی هدف‌های استراتژیک دولت، کارها در سمت جلب سرمایه خارجی و داخلی، خصوصا سرمایه مستقیم، باید وسعت داده شد. تا امروز برای تکمیل مأموری کنانی انداز، توسعه همکاری‌های فاصله‌ای با شهروندان و اندازپارندگان و گسترش اقتصاد رقمی در دایره برنامه رشد مأموری کنانی انداز برای سالهای 2020-2025 یک قطار تدبیرهای مهم عملی کرده شده. تدبیرهای عملی گردیده بر رقمی کنانی ساحه، بلند برداشتن سطح و صفت خدمت‌رسانی الکترونی دولتی، ساده‌گردانی اجرای عهده‌داری‌های اندازی، اینچنین بر رشد فعالیت صاحبکاری و بالاروی فرهنگ اندازکاری صاحبکاران مساعدت نمودند. با در نظر داشت ادامه اصلاحات و ضرورت تقویت دستگیری فعالیت صاحبکاری، حکومت مملکت وظیفه‌دار کرده می شود که برنامه نوی رشد مأموری کنانی انداز برای سالهای 2026-2030 را در مهلت کوتاه قبول و تطبیق نماید. همزمان با این وزارت اداره‌ها دایر به مسئله بلند برداشتن سطح معرفت مالیوی و فرهنگ اندازباری شهروندان و اندازپارندگان چاره‌های علاوه‌ای اندیشد. حاضرین محترم، در نتیجه عملی سازی تدبیرهای ضروری در سمت تامین نمودن رشد باثبات مملکت، حجم عمومی درآمد بودجه دولتی از حساب همه منبع‌های درآمد سال به سال افزایش یافته در سال 2025 به 50 میلیارد سومانی برابر گردید که نسبت به سال 2021 65% یا 20 میلیارد سومانی زیاد می باشد. با وجود این وضع مرکب و پیشگویی نشونده سیاسی و اقتصادی جهان امروز ما را وادار می‌سازد که نظام مالیوی کشور را با معیارهای معاصر مطابق نموده صبراناکی اداره کنی مالیه دولتی را باز هم بلند برداریم. مخصوص تاکید می‌نمایم که صبراناکی خراجات دولتی باید به نتیجه های
از هر وقت دیگر بیشتر نگرانیده شود. وزارت مالیه را ضرور است که یکجا با وزارت اداره‌های ساحوی و مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی در این جهت تدبیرهای ادامه گیرنده شود. وزارت‌های مالیه، رشد اقتصاد و سودا، بانک ملی، کمیته دولتی سرمایه‌گذاری و اداره اموال دولتی و دیگر ساختارهای داخلدار وظیفه دارند که برای توسعه بازار کاغذهای قیمتناک دولتی و کورپوراتیوی چاره‌های ضروری را عملی نمایند. خاطر نشان می‌نمایم که با معاملات برآوردن کاغذهای قیمتناک سبز و تشکیل بازار تکراری فعال و شفاف آنها یکی از وظیفه‌های مهم در این سال میباشد. همزمان باید استراتژی رشد بازار سرمایه تهیه و قبول کرده شود. در 10 سال آخر حجم عمومی قرض‌های داده شده 143 میلیارد سومانی را تشکیل داده است، ولی همگی 38% آن به صاحبکاری استحصالی راست می آید که این هنوز کافی نیست. بانک ملی و تشکیلات‌های قرضی را ضرور است که جهت جلب بیشتر سرمایه خارجی به نظام بانکی پس‌اندازهای شخصانی واقعی و حقوقی و باز هم زیاد نمودن پیشنهاد قرض و ساحه‌های اثراتناک اقتصاد بخش و صاحبکاری استحصالی تدبیرهای اداره‌ای را راه اندازی نمایند. برای بهتر نمودن دسترسی صاحبکاران استحصالی به مبلغ‌های ارزان دراز مدت و افزایش دادن حجم قرض پیشنهاد می‌نمایم که فاند کفالت قرض‌ها تأسیس داده شد. اینچنین برای بهتر نمودن شرایط اجتماعی مردم و توسعه امکانیت‌های دسترسی شهروندان به منزل استقامتی ضرور است که مکانیزم‌های رشد بازار قرض‌های ایپوتیکی را تکمیل داده جهت زیاد نمودن حجم چنین قرض‌ها به اهالی تدبیرهای داخلدار اندیشیده شد. وکیلان محترم، با مقصد نائل گردیدن به یکی از هدف‌های استراتژی ملی صنعتی کنانی با صورت کشور در دوره تطبیق آن سالهای 2019-2025 یعنی در 7 سال آخر بیش از 2600 کارخانه صنعتی با تشکیل زیاده از 87,000 جای کاری ساخته به استفاده داده شده است. از جمله در سال 2025 400 کارخانه استحصالی به فعالیت آغاز نموده است. برای معلوماتتان در 75 سال زمان گذشته یعنی تا سال 1991 در تاجیکستان همگی 358 کارخانه صنعتی با 33,000 جای کاری وجود داشت و خلاص. این تنها من حالا گفته ایستادم در 10 سال آخر از 3,000 زیاد بنیاد کارخانه‌های صنعتی استحصالی در زمان استقلالیت زیاد گردید. این جای کاری، این حجم استحصالی محصولات صنعتی و هم صادرات، حجم استحصال محصولات ساحه معدن از 7.7 میلیارد سومانی سال 2020 به 26 میلیارد سومانی در سال 2025 رسانیده. افزایش این نشان دهنده 3.4 برابر تامین کرده شد. اگر در سال 1991 در ساحه معدن تنها 3 نامگوی محصولات طلا، نقره و خاکه سرب استحصال گردیده باشد، پس در سال 2025 به 17 نامگوی رسانیده شده است. باید گفت که حالا استحصال طلا نظر به سال 1991 7 برابر، نقره 6 برابر و خاکه سرب 9 برابر زیاد گردیده است. استقلالیت چیست؟
تدبیرهایی در سمت صنعت کنانی با صورت کشور اندیشیده شده. امکان دادند که در 7 سال اخیر حجم استحصال محصولات ساحه 2.5 برابر افزایش یافته، در سال 2025 به 66 میلیارد سامانی رسانیده شود. سرعت رشد ساحه صنعت در سال 2025 22% را تشکیل داد. ضرور است که وزارت صنعت و تکنولوژی نو با استفاده از تمام اقتدار و امکانیت‌ها رشد واقعی سالانه ساحه را در دوام 5 سال می‌باشد در سطحی نکم از 25% تامین نماید. در این روند با جلب سرمایه وطنی و خارجی جهت تأسیس دادن کارخانه‌های نو برای کارکرد پوره اشیاء خام وطنی خصوصا معدن، متال‌های رنگه و نادر و قیمت‌بها، محصولات کشاورزی و رستنی‌های شفابخش، تدبیرهای علاوه‌ای اندیشیده افزایش حجم استحصال محصولات صادراتی و عوض کننده واردات زیاد کرده شود. اینچنین حکومت مملکت برنامه نوی صنعت کنانی با صورت کشور را برای سالهای 2026-2030 و برنامه رشد استحصال و غنی‌گردانی متال‌های رنگه، نادر و قیمت‌بها و دیگر اشیاء خام مهم را قبول و عملی گرداند. در برابر این ضرور است که جهت تأمین نمودن استفاده ثمرناک و عاقلانه ذخیره‌های زیرزمینی، تقویت نظارت دولتی، مساعدت بر رشد استوار ساحه استخراج و گیالاگ کشور چاره‌های علاوه‌ای را تطبیق نماید. وزارت‌های مالیه، صنعت و تکنولوژی نو، سریداره گیالاگ و کمیته انداز یکجا با دیگر وزارت و اداره‌ها صنعت‌های معیاری و حقوقی تنظیم فعالیت در ساحه‌های ذکر شده را تهیه و به حکومت مملکت پیشنهاد سازند. در صنعت‌های تهیه شونده مسائل وابسته به فراگیری پوره آماری، ساده‌گردانی رسمیات دولتی از جمله اجازت نامه‌دهی، تکمیل ترتیب اندازبندی ذخیره‌های طبیعی و حل مشکلات دیگر باید روشن انعکاس کرده شود. خاطر نشان می‌نمایم که در روند عملی سازی این وظیفه‌ها دقت مخصوص بر رشد صنعت سبک، کارکرد عمیق محصولات و استحصال متال‌های نادر و مهم روانه کرده شود. در 10 سال گذشته ساحه انرژتیک کشور به مبلغ بیش از 60 میلیارد سامانی سرمایه‌گذاری شده است که در نتیجه اقتدارهای استحصالی نیروی برق در حجم 1017 مگاوات افزایش یافتند. تنها از حساب تجدید و نوسازی نیروگاه‌های عمل کننده اقتدارهای استحصالی 200 مگاوات زیاد گردیدند. از جمله سال 2025 کارهای تجدید و نوسازی نیروگاه برقی آبی غیرعقوم به مبلغ 1.8 میلیارد سامانی پورا انجام داده شده. اقتدار استحصالی آن از 114 مگاوات به 174 مگاوات یعنی 60 مگاوات زیاد کرده شد. این نیروگاه از سال 1956-57 کار و فعالیت میکرد، فرسوده گشته بود. عموما درباره تجدید نیروگاه در پیام گذشته تاکید کرده بودم. حالا یک نیروگاه مانده است با اغازی سربند به انجام رسید. نیروگاه بزرگ نارک ادامه دارد. علاقه 3 اگریگاتش تعمیری کاپیتالی تمام تجهیزات تکنولوژی پورا از نو شده ایستادند با مبلغ 750 میلیون دلار فقط تنها برای نیروگاه نارک خراجات شده ایستاده است. برابر بنیاد نیروگاه برقی آبی راغون ما نیروگاه‌های برقی آبی که سالهای طولانی کار و فعالیت کردن آنها را نیز تعمیر و تجدیدی کاپیتالی کرده ایستادیم که 100 سالهای دیگر برای ملت ما خدمت رسانند. در برابر افزایش اقتدارهای 3 ساله یک قطار لایه‌های مهم دیگر از جمله بنیاد زیرساخت‌های نوی برقی
و خطهای انتقال برق عملی کرده شدند. در این دوره حجم استحصال نیروی برق در کشور 7 میلیارد کیلووات ساعت یا 40% زیاد گردیده. از 17.2 میلیارد کیلووات ساعت سال 2015 به 24.2 میلیارد کیلووات ساعت در سال 2025 رسانیده شد. ما امروز مشکلات مردم شریف تاجیکستان را در شرایط محدودیت موقتی انتقال نیروی برق به خوبی می‌دانیم. این حالت از یک طرف نتیجه افزایش اهالی و طوری که بالاتر گفته شد زیادشوی شماره کارخانه‌های صنعتی و در مجموع افزودن استعمال نیروی برق و از طرف دیگر تأثیر کمبارشی آمدن تیرماه امساله و کم گردیدن واردشوی آب با آب انبار نیروگاه برقی آبی مملکت می باشد. در زمان صاحب سالی در کشور 1,300,000 خانه استقامتی نو ساخته شده. بیش از 8,400,000 نفر ساکنان شرایط زندگی خود را بهتر کردند. 73,000 فقط زمین برای بنیاد خانه های استقامتی دادند. هر یک عائله را حساب کنید که 6.5. اینا بهانه شده نمیتواند. تنها در 7 سال اخیر 2600 کارخانه نو استحصالی آغاز کرده است. خود همین سال 400. این پیش از همه جایهای کاری هم باشد، لیکن پرابلم اساسی ما در تلفات از حد زیاد نیروی برق است. حالا هم 3 میلیارد کیلووات ساعت قوه برق تلفات داریم. امروز برای ما 1.5 میلیارد قوه برق در کار که مردم اذیت نکشد. این هست. اینا استفاده برده ایستادند. البته ما مقصد داشتیم که تا سال 2027 نصب حساب کنک‌های بیلینگی را پیوست کنیم، دیگر پورا این از بین می رود. حکومت مملکت برای برطرف سازی این مشکلات تمام چاره‌های ضروری عمل نموده ایستاده است. حالا کارهای لایحه‌ای و ساختمان 2 نیروگاه آفتابی با اختیار عمومی 500 مگاوات، 200 مگاوات در ولایت سوخ، 250 مگاوات در ولایت ختلان آغاز گردیده تا ماه اوگوست سال 2026 به استفاده سپارده می شود. اینچنین ماه سپتامبر سال 2027 اگریگات سیوم نیروگاه برقی آبی راغون به کار درآورده می شود. استقلال انرژتیکی کشور تامین می گردد. صدقاً زحمت کشیدن آماده کن. هر کدام مایش. حکومت مملکت با استفاده از همه ذخیره و امکانیات‌ها روند ساختمان نیروگاه برقی آبی راغون را پیوسته ادامه می‌دهد. حالا در انشاءات مذکور 18,600 نفر کارگران یعنی ساختمانچیان و کارمندان مهندسی و تکنیکی فعالیت دارند و شماره تکنیک یعنی ماشین و مکانیزم ها زیاده از 3,900 عدد را تشکیل میده. برای ادامه با سرعت کارهای ساختمان در نیروگاه سال روان از سبب بودجه دولتی بیش از 9 میلیارد سومانی مبلغ جاری کرده شد و تا امروز در نیروگاه قریب 60% کارهای ساختمان به انجام رسانیده شدند. از همه کارهای وزین به انجام رسیدند. از همه کارهای وزمین و دشوار سرخراجات قریب که به انجام رسیده است. حکومت مملکت تمام راهبران و مسئولین و ساختمانچیان این انشاءات بزرگ وظیفه دارند که ساختمان نیروگاه را با مسئولیت بلند و با صفت وسعت بخشیده اجرای سپارش داده شده را جهت در ماه سپتامبر سال 2027 به کار درآوردن اگریگات سیوم نیروگاه یعنی رسیدن به استقلال انرژتیکی را تامین نمایند.
با مردم شریف تاجیکستان بار دیگر مراجعت میکنم. ما شما از همه روزهای سخت و سنگینی بر دوش ملت آمده سالهای 90 پس سر کرده بیرون شدیم که ما زمستان سال 2026 از این زمستان سبکتر میگردد، چون که ما اقتدارهای نو به استفاده میدیم، خیلی بهتر میشود و ما شما تاریخاً از سال 27 فراموش میکنیم دیگر بر کشتن بیرو. طبق تحلیلات طلبات با نیروی برق در داخل مملکت سال به سال افزایش یافته. سال 2030 نسبت به سال 2025 31% زیاد می‌گردد. در این روند برای تامین نمودن طلبات افزاینده ساحه‌های اقتصادی و اجتماعی کشور با نیروی برق دائمی و استوار در برابر بنیاد اقتدارهای نو استحصالی، اینچنین استفاده سرفکنانه نیروی برق نقش کلیدی دارد. بسیار مهم است که در این جاده همه گروه های استعمال کنندگان سرشتکار باشند. اگر ما سرفکنانه استفاده بریم، همین برق برای ما بسنده است. لیکن افسوس در جامعه هست نفرانی که بی انصاف هم می شوند. ما تصمیم گرفته ایم که در دوران 2 سال آینده با جلب سرمایه مستقیم در کشور یکچند نیروگاه برقی آفتابی را با اقتدار عمومی 1500 مگاوات مورد استفاده قرار دهیم. غیر آنه که ما سال آینده در ماه آگوست 500 مگاوات نیروگاه آفتابی به استفاده می‌دهیم. باز 1000 مگاوات دیگر در سال 2027 نیروگاه آفتابی دیگر بنیاد کرده در ولایت سوخ به استفاده می‌دهیم که مردم ما دیگر محتاج نشود به دیگران، مشکلی نداشته باشد. حکومت مملکت از جمله رهبریت وزارت انرژی و ذخیره آب وظیفه‌دار کرده می‌شوند که همکاری را با سرمایه‌گذاران وطنی و خارجی جهت بنیاد نیروگاه‌های برقی آفتابی تقویت بخشیده برای تطبیق سریع لایحه‌ها تدبیرهای فوری اندیشید. اینچنین کارها را عاید به پوره جاری نمودن نظام معاصر بیننگی با استفاده از تکنولوژی‌های رقمی در شبکه‌های برقی کشور هرچی زودتر به انجام رسانند. این کار در کشور باید تا سال 2027 پوره به انجام رسانیده شود. فقط در شهر دوشنبه که آنها قریب پوره با این تکنولوژی گذاشتند، در 11 ماه نسبت به سال گذشته 750 میلیون سومانی از حساب فقط مبلغ برقی که استفاده بردن زیاد درآمد وارد شده است. یک شهر تاجیکستان دارای ذخیره‌های زیاد انرژتیکی بوده، امکان دارد احتیاجات مرکزهای بزرگ حساببراری ذهن سونی را با نیروی برق سبز و آب خنک تامین سازد. داتا سنترال این چی است؟ اگر به شرط برق ما زیادی کند ما این را می رویم. تکنولوژی رقمی پیشرفته دنیا. آب خنک برای چی آب خنک؟ خراجات این بیشتر برای خنک کردن سیستم آب خنک در کار. از دریای وخش، دریای پنج، دریای زرافشان یخ. یعنی این 50% فایده‌ناکیش بلند میشه. بنیاد کردن در همین خیل جایها. از این رو با حکومت مملکت سپارش داده می شود که با مقصد استفاده امکانیت‌های ذهن سونی در روند رشد دایر به تأسیس کارپوراسیون ملی ذهن سونی، مرکز منطقوی ذهن سونی و مجموعه مرکزهای کارکرد معلومات سبز داتا سنترال چاره‌جویی نمایند. دوستان عزیز، با وجود تغییریابی اقلیم از جمله حرارت بلند هوا سال 2025
در نتیجه زحمت صاحبدلانه کشاورزان مملکت سرعت رشد ساحه کشاورزی به 8.5% رسیده، فراوانی بازار استعمالی تامین کرده شد. سال 2025 در تاریخ انسانیت از همه گرمترین سال به قید گرفته شده است. همچنین سطح حفظ امنیت آذخواری از 60% سال 2015 تا 85% در سال 2025 زیاد گردید. یعنی کشاورزان مملکت خصوصا در شرایط نامساعد آب و هوای سال جاری از جمله خاکباریش‌های شدید صافدلانه زحمت کشیده بازار استعمالی را با محصولات تامین کرده ایستادند. بنابراین به همه کشاورزان، دهقانان، متخصصان ساحه و اهالی که با زحمت صادقانه و وطندوستانه و استفاده عاقلانه آب و زمین محصولات غذایی استحصال میکنند سپاس و منتداری بیان مینمایم. یک معلومات مختصر هم برای شما هم برای دهقانان مملکت، کارمندان ساحه کشاورزی مملکت. طبق معلومات سازمان آذوقه و کشاورزی سازمان ملل متحد تا سال 2030 زیاده از 500 میلیون نفر در سراسر جهان از گرسنگی اذیت خواهند کرد. در سال 2024 شماره آدمان در سطح گرسنگی دائمی قرار داشته تا 670 میلیون نفر افزایش. تاکیدهای من که مردم ذخیره دشوالت داشته باشی، خدا نکند به یک روزی سختی که محتاج به دیگران نشد. خشکسالی های پایه‌ها مبینین، کمباریشی را بینین. در خود تاجیکستان نو باران یکم دیدیم، حالا در زمین های للمی یک تا زمین کشت هم نشده است نسبت به سال گذشته. اطمینان دارم که با در نظر داشت چنین شرایط ناگوار کشاورزان مملکت باز هم بیشتر زحمت کشیده با استفاده ثمرناک از همه امکانیت ها از جمله آب و زمین حاصل فراوان می‌رانند و امنیت آذخواری کشور را بهتر تامین می‌نمایند. در رابطه با این با حکومت مملکت سپارش داده می شود که لایحه قانون درباره سیاست اگراری را تهیه و پیشنهاد نماید. حکومت مملکت همچنین وظیفه‌دار کرده می شود که با در نظر داشت نقش ساحه پختکاری در تأمین اهالی با جای کاری، استحصال اشیاء خام برای رشد صنعت سبک و خوراکواری و افزایش حجم صادرات محصولات، مکانیزم تأمین نمودن رشد استوار ساحه پختکاری را جاری نماید. همچنین برنامه دولتی رشد اینواتسیونی ساحه پختکاری برای سالهای 2026-2030 را تهیه و عملی ساخت. ساحه کشاورزی در تمام دنیا، حتی کشورهای متمدن، کشورهای از لحاظ تکنولوژی پیشرفتگی، اکثریت مردمشان در ساحه اگراری با جای کار تامین میشه. ما این را باید فراموش نکنیم. وزارت‌های عدلیه، کشاورزی، مالیه، رشد اقتصاد و سودا، کمیته انداز و خدمات گمرک جهت دستگیری ساحه پختکاری تا به اعتدال آمدن وضع ساحه پیشنهادهای ضروری را دای به وارد نمودن تغییرات داخلدار و سندهای معیاری حقوقی در مهلت 2 ماه با حکومت مملکت منظور نمایند. تأکید می‌نمایم که هوسمندگردانی فعالیت ثمرناک خواجگی‌های پختکار مسئله مهم در اسلام میباشد. وکیلان محترم، برای بهتر نمودن وضع راه و شاهراهای ماشینگرد و به کشور ترانزیتی تبدیل دادن تاجیکستان، حالا تطبیق 16 لایحه سرمایه‌گذاری دولتی به مبلغ عمومی 11.3 میلیارد سومانی ادامه دارد. سال 2025
در دایره لایه‌های ذکر شده به مبلغ عمومی زیاده از 5.4 میلیارد سامانی 236 کیلومتر راه‌های ماشینگرد و دیگر انشاءات راه و نقلیات مطابق به طلبات بین المللی به استفاده داده شدند. راه‌های آب گرم نورآباد براغون به درازی عمومی 87 کیلومتر، 109 کیلومتر راه قلعه خم ونج، 40 کیلومتر راه‌های بین المللی در ولایت سود، 30 پل خرد و بزرگ، 5 نقب و 6 دالان ضد ترمه و درازی 13 کیلومتر از جمله انشاءات ذکر شده می باشد. حالا بنیاد 50 کیلومتر راه دنگره گلستان، 33 کیلومتر راه گلستان فرخار و باز 12 کیلومتر راه‌های بین المللی در ولایت سوخت با مبلغ عمومی 2 میلیارد سامانی ادامه دارد. سال 2025 ساختمان پل کلانترین در کشور از بالای آبانبار نیروگاه برقی آبی راغون به درازی 920 متر و 3 پل ماشینگذر به درازی 368 متر آغاز گردید که مبلغ عمومی آنها 900 میلیون سامانی را تشکیل می‌دهد. سال 2026 ساختمان از نوسازی 300 کیلومتر راه‌های ماشینگردی بین المللی و جمهوری با مبلغ عمومی 3 میلیارد سامانی آغاز می‌گردد. راه‌های وحدت آبی گرم 70 کیلومتر، یعنی از وحدت تا راغون، گلستان کلاب 33 کیلومتر، خاروق راشقاله 39 کیلومتر، مرغاب کلمه 67 کیلومتر، بلجوان سری قاصار 55 کیلومتر، خیستیورز کانی بادام 10 کیلومتر، 11 کیلومتر راه تواروی شهر کلاب و 5 پل ماشینگرد در راه لبیجر سنگوار از جمله آنها می باشد. وزارت نقلیات را ضرور است که فعالیت خود را در همکاری با شریکان رشد جهت ادامه بنیاد و تجدید راه‌های دارای اهمیت بین المللی و نظارت صفت اجرای کارهای لایحه‌ای وسعت بخشد. همزمان با این جهت تشکیل مرکزهای نقلیاتی و لوجستیکی از نوسازی پارک نقلیاتی راه آهن و انفراستراکچور آن چاره‌جویی نمایند. همچنین حکومت مملکت وظیفه‌دار کرده می شود که جهت از نوسازی و به شرایط معاصر خدمت‌رسانی مطابق گردانیدن فرودگاه‌های بین المللی دوشنبه، باختر و کلاب تدبیرهای ضروری اندیشد. ساختم ماده کار با طلبات زمانه مطابق قابل ذکر است که طی 3 سال اخیر در کشور بیش از 3000 کیلومتر راه‌های محلی از جمله 2,600 کیلومتر از حساب صاحبکاران و اهالی بنیاد و تجدید گردیده. حالا این اقدام نیک با مرام ادامه دارد. با استفاده از فرصت به همه صاحبکاران و مردم شریف تاجیکستان برای سهم ارزنده در تجدید و ساختمان راه‌ها، بنیاد مؤسسه‌های اجتماعی بخصوص مؤسسه‌های تحصیلاتی تا مکتبی و میانه عمومی و دیگر کارهای آبادانی و بنیادکاری از صمیم قلب منتداری بیان می‌نمایم.
صاحبکاران و مردم تاجیکستان بسیار باننگ و ناموس هستند. وقتی من به دههای دوردست میروم و میبینم چگونه مردم وطن عزیز خود را دوست می‌دارد، چگونه مردم با یک ذوق بی‌نهایت حتی بسیاریش خانه‌های استقامتی خود را تعمیر نکرده، کوچه و رسته‌ها، خیابان‌های خود را و در بنیاد مؤسسه‌های تا مکتبی، مؤسسه‌های تعلیمی حصه‌گذاری کرده ایستادند. محترم اعضای حکومت و وکیلان مردمی، وظیفه جانی و ایمانی ما شما صادقانه به این مردم خدمت کردن است. در یکی از سفرها در یک دهه دوردست آموزگار را قطعی ملاقات کردم. جناب عالی در 3 بحث تحصیل کرده ایستاده، جان نمی رسد، چکار کردن ما نمیدانیم، شب تاریک می شود، کودکان ممکن در کوچه وی می. یکی از آوری ساختار دولتی را سپارشم که لایحه کن، پیشنهاد کن، با نقشه گیریم، مکتب سازیم، جاش انتخاب کنیم، با مردم مصلحت کنیم که در کجا. حساب کرده آوردن تن جناب عالی راهش دور است، خیش کشاندن مشکل، سنگ کشاندن از اون مشکل، متل و ارماتورای بسیار می رود، نرخش 80 میلیون سومانی. مردم گفتن رحمت کلان جناب عالی هیچی نکنید، ما خودمان میسازیم. شده که همین یک درخواست داریم که شما آمده خودتان همین مکتب را و ما افتتاح کنید. کردن هزارها هزار کردن. حالا در شهر دوشنبه یک صاحبکار وطنی 2 سال پیش یک مؤسسه تعلیمی بنیاد کردن برای 3000 نفر و خودشان ای کردن گفتن جناب عالی اگر یگان سپارش باشد. من گفتم من به شما سپارش ندارم، رحمت کلان کاری ثواب و خیر کردی. خودشان در جناب عالی یک گوشه شهر نشان دهید که مشکلاتی جای نشست داره برای بچه ها. من گفتم من نمیدانم، رهبریت شهر میداند خوبتر. پرسید برای چی؟ یک مؤسسه تعلیمی دیگر در 2 سال میسازم برای 5000 نفر. علاقه کارهای ساختمانی را شروع کرده است. چگونه رحمت نمیگویی؟ چگونه؟ بعضا دیوها محلا دوردست می روید، شهر شده است. خانه های مردمی کم بیزاید را تعمیر کردند، در دیوالاشان را درست کردند، کوچه ها و رسته ها، چراغان، اسفالت پوش، مکتب، مؤسسه تا مکتبی، کارخانه دوزندگی، تولدخانه، حمام، قصر فرهنگ، نشان، پرچم. در بسیار شهر نایار نه نشان است نه پرچم. احسن بچونین رئیسان جماعت، رهبران شهر نایار و پیش از همه مردم شریف تاجیکستان. همین قدر مبلغ‌های کلان صرف میکنند، دیگر میکنند، یگان جدا خودشان را رکلام نمیکنند. مثل بعضا سازمان‌های خیریه‌ای که یک قبچه آرد تمام دنیا را پهن میکنند. من رفتم تاجیک‌ها را کمک کردم، من رفتم تاجیک‌ها را ایره کردم. میلیارد خراجات کرده ایستادن، هزارها مؤسسه تعلیمی بنیاد کردند. حالا صدها مؤسسه تا مکتبی بنیاد کرده ایستادن.
هزارها کیلومتر را تعمیر و تجدید و مفرش کرده ایستادند. کارخانه‌های استحصالی بنیاد کرده ایستادند. جای کاری برای هموطنان خود کرده ایستادند. لیکن کو تعریف کنی نمیکنند، رکلام نمیکنند. وزیرای محترم ما کجایی که پرزیدنت برای برای پرزیدنت اینا محاسبه ببینید نمیکنند. دیدید یگان جوده یگان کس وای کرد انا میرم ما کردم انا میرم وای کردم کرده است. نه دیدید نانگونام ساخه دیدید هیچی ملی را خودشناسی ملی وطن دوستی وطن پرستی انا امین است. در برابر این ضرور است که کمیته معماری و ساختمان مقامات اجرایی مالی حکومت دولتی و دیگر ساختارهای مربوطه تشبس‌های سازنده صاحبکاران را در سمت بنیاد انشاءات اجتماعی استحصال و انفراستراکچور همه‌جانبه دستگیری کرده رعایت حتمی قاعده و معیارهای شهرسازی و ساختمانی را تأمین نمایند و زمین استفاده صنعت بلند معماری عنصرهای ملی و زمانوی تکنولوژی‌های معاصر و مسائل با صفت ساختمانی راه اندازی کرده شد. هر یک انشاءات و بنایی که ما بنیاد میکنیم برای یک روز و دو روز نیست. طرز بنیاد کنیم که 100 ساله ها با این ملت و با این مردم خدمت رساند. هم سیمای دهات و شهر و ناحیه ما را زیبا گرداند. قدیما مردم آریایی تبار ما تاجیکان شهرساز و شهردار بودیم، معمار بودیم. حل مسائل اجتماعی سمت مهم فعالیت حکومت مملکت به حساب می رود و تدبیرهای سالهای آخر عملی گردیده بر رشد این ساحات تکانی جدی بخشید. مثلا اگر حصه جداکنی مالیوی برای ساحهای اجتماعی در سال 2024 به مبلغ 20.9 میلیارد تومان تامین گردیده باشد، پس این نشان دهنده در سال 2026 در حجم 29.5 میلیارد تومانی به نقشه گرفته شده است که نسبت به سال 2024 8.7 میلیارد تومانی یا 41.8% زیاد می باشد. من از روزهای اولی فعالیت خود اگر به یاد داشته باشین کدامتان به حیث رهبر دولت تا امروز دستگیری و رشد علم و معارف را سمت افضل‌الناک اعلان کرده در طول بیش از 13 ساله و این ساحه‌های حیاتاً مهم توجه اولین درجه و دائمی ظاهر می نماید. زیرا خوب می دانم که رشد همه ساحه‌های حیات جامعه و دولت آینده با سعادت دولت و ملت از علم و معارف پیشرفته وابسته است که زمینه مستحکم آنها امروز گذاشته می شود. به عبارت دیگر من دستگیری و توجه با این ساحه‌های مهم و تقدیرساز را سرمایه‌گذاری با آینده درخشان ملت و بقای دولت می شمارم. من هیچگاه فراموش نمی کنم وقتی که از شهر خوجند تاریخش بود یا چگونه وارد شدم به شهر دوشنبه، چون که شهر دوشنبه بی‌ساحل مانده بود. یکم کاری که من کردم یک نفر نماینده عالما قبول پرسیدن، قبول کردم. محترم رئیس، وضعیت عالما بینیاد وزمین است. با کار برآمدن نمیتوانند
چون که هر روز یکتاییشان را برده کشته ایستادند. زندگی اولیویشان بعد بسیارش برآمده رفته ایستادند. معاش نیست، نفقه نیست، بازار هم نیست کو، لیکن اقلا مبلغی ندارند که نان خورند و زندگیشان را پیش برند. من در همان دوره دعوت کردم وزیر مالیه بانک ملی قوم‌الدین رو. گفتم چی داریم؟ جناب بیاره یک پولی پوچک نداریم. همه را بردن، هیچی نیست. من با اکادمیکا و عالمان $100 استیپندیه معین کردم، فرمان خودم قطعی، که آنها گیرن اقلا برای نانشان روزگذرانی کنن و دور نروند، از تاجیکستان برآمده نروند. امروز باز میگویم به شما، باز میگویم مسجدها را ساختیم. مسجدها امروز اگر جمع کنیم از همه آسیای مرکزی در مجموع تاجیکستان 2 برابر زیاد است. بس مسلمانی ما را هیچ کس نمیگیرد. مسلمانی ما از خودمان. انک وقتی علم آموختن، کسب آموختن، خوب هنر آموختن، بلند برداشتن سطح معرفتی ملت تاجیک آمده است. من باز میگویم، روی راست میگویم، با خرافات دولت ترقی نمی کند. بینید دولت هایی که در دنیا ترقی کرده و پیشرفته هستند از لحاظ علمی تکنولوژی، کجاها؟ در همه ساحه. اما در کجا قرار داریم؟ 90% بازار ما امروز تمام زندگی ما از خارجه است. ما در آسیای دیگرها آب ریخته ایستادیم. بایگری ما بیرون رفته ایستاده است. دولت هایی که بعضا سبزوات ندارند، حتی آبی آشامیدنی ندارند، عقل پیشرفته، سواد، تکنولوژی اختراع کرده، بزرگترین دولت های دنیا از لحاظ اقتصادی، از لحاظ تکنولوژی محتاج به کسی نیست. امروز به سر ما 4 بار نکرده ایستادند. کوشش میکنند که ایدئولوژی غرضناک خودشان را بار کنند. کجا میره به این ایدئولوژی؟ در خود هر یک دهه، در هر یک ناحیه، هر شهر بینیتون عائله‌ای که هنرمند هستند، عائله‌ای که دانشمند هستند، عائله‌ای که نفرایی که صاحب کسب و هنر هستند چگونه زندگی دارند؟ چگونه زندگی دارند؟ و عائله‌ای که بی‌سواد است، عائله‌ای که نفری که کسب و هنر ندارد چی زندگی دارد؟ در کجا میگردد؟ کدامش خوب است؟ خدای تعالی هم گفته است، فرموده است که بنده را حذف کردم نه بر روز سختی. عقل داده است، دست داده است، پای داده است، چشم داده است. کار فرما، زندگی تا پیش بر. از این دنیا یک بهره بر. ما این روز به جشن 35 سالگی مراجعت کرده ایستادیم مردم ده. اگر هیچ قوتت نرسد، خانه و در خودت تازه و آزاده کن. ساز خانه و درت درست کن برای خودت فرزندات. جانت کمی راحت کند. بهره بر از این دنیا، از این زندگی. لیکن وقتی قد کوچه دوشنبه میبینم عصبانی میشوم. افسوس، افسوس. برق نداره میگیم. برق کی میکند؟ کی تولید میکند؟ متخصص. بینید کشورهای پیشرفته از شعاع آفتاب برق 3 سال میکنند. بینید علم چی است؟ من در اون پیامم گفتم
کووید 19 را 5-6 دولت پیشرفته اختراع نمیکرد واکسن را برای تبابت، چی میشد در دنیا؟ با دعا تبابت کرده میشود؟ کردن کووید. چند نفر تبابت کردن؟ از این لحاظ حکومت مملکت مبلغ‌زاری این ساحه‌های کلیدی را منتظم زیاد می‌نماید و هر سال حجم عمومی آن بیش از 21% خراجات بودجه دولتی را تشکیل می‌دهد. برای ساحه معارف در سال 2026 از حساب بودجه دولتی قریب 14 میلیارد سامانه پیش بینی گردیده است که نسبت به سال 2025 25.4% و نسبت به 10 سال قبل یعنی سال 2015 هم 5.5 برابر زیاد می باشد. با مقصد تأمین نمودن ثمراناکی استفاده مبلغ‌های دولتی، اینچنین مطابق سازی آن با استانداردهای بین المللی، بازبینی نظام مبلغ‌زاری مؤسسه‌های تحصیلات عالی و میانه کسبی یعنی گزارش به نظام سرکسی یا فرمایش دولتی تقاضای زمان می باشد. بنابراین با وزارت‌های معارف و علم، مالیه، کمیته عاید به تحصیلات ابتدایی و میانه کسبی سپارش داده می شود که دایر به این مسئله به حکومت مملکت پیشنهادهای مشخص منظور نماید. طبق تحلیل‌ها 25 سال آینده شماره خوانندگان در تاجیکستان به 4 میلیون نفر میرسد. بنابراین ما را ضرور است که برای هرچه بیشتر آماده نمودن کادرهای آموزگاری، بنیاد مؤسسه‌های تعلیمی و با استانداردهای جهانی مطابق گردانیدن نظام تحصیلات یعنی آمادگی به گزارش به نظام 12 ساله تعلیم از حالا چاره‌جویی نماید. با این مقصد حکومت مملکت وظیفه‌دار کرده می شود که وضع عملی شوی استراتژی ملی رشد معارف برای دوره تا سال 2030 را همه جانبه تحلیل و بررسی نموده آن را طبق هدف‌های نوی در این سمت گذاشته شده تکمیل دهد. سال 2019 در پیام رهبر دولت سالهای 2020-2040 20 ساله آموزش و رشد فنهای طبیعت شناسی دقیق و ریاضی در ساحه علم و معارف اعلان شده بود که از آن زمان 6 سال سپری گردید. با اگنتی نظارت در ساحه معارف و علم، وزارت‌های معارف و علم، رشد اقتصاد و سودا، صنعت و تکنولوژی نو، اکادمی ملی علم و پالاتای حساب سپارش داده می شود که نتیجه های 6 ساله تطبیق چاره‌بینی‌های تصدیق گردیده را همه جانبه تحلیل کرده جهت برطرف نمودن کمبودی و مانع‌های جای داشته تدبیرهای علاوه‌ای اندیشید. به خاطر هرچه زودتر به فضای یگانه تحصیلات بین المللی وارد گردیدن معارف تاجیکستان سال 2004 به نظام کردیتی تحصیلات گذرانیدن مؤسسه‌های تحصیلات عالی مملکت آغاز گردید و سال 2014 همه مؤسسه‌های ذکر شده به این نظام گذرانیده شدند. وقتی آن رسیده است که برد و باخت نظام ذکر شده از جانب گروه کارشناسان تحلیل و بررسی گردیده ضمن سپاریدن امتحان‌های جاری و ختم عامل‌های انسانی پرره از بین برده شد. ساختار و مقامات ذکر گردیده از جمله مرکز ملی تستی در مدت 2 ماه به دستگاه اجرایی پرزیدنت داعی به این مسئله معلومات مفصل پیشنهاد نمود. همچنین از جانب گروه با صلاحیت کاری وضع آموزش زبان‌های خارجی بخصوص روسی و انگلیسی در همه زمینه‌های تحصیلات تحلیل و بررسی گردیده جهت باز هم تیزانیدن این روند به حکومت مملکت خلاصه‌های اساسناک پیشنهاد کرده شد. با استفاده از فرصت می‌خواهم به پدر و مادران، آموزگاران
و اهل جامعه مراجعت کرده بار دیگر تاکید نمایم که با مسئله نگاهبین و تعلیم و تربیه درستی فرزندان با کمال مسئولیت مناسبت نمایند. ما باید در خاطر داشته باشیم که آینده دولت و ملت از نسل باسواد و دانشمند، صاحب کسب و صاحب هنر، صاحب معرفت و صاحب فرهنگ، دور از تعصب و خرافات، وطن دوست و وطن پرست و دارای حس بلند خودشناسی ملی وابستگی عمیق دارد. عصر 21 عصر پیشرفت علم و تکنیک و تکنولوژی ها می باشد. ما دیده ایستادیم که دولت‌های متمدن و ترقی کرده دنیا به چه دستاوردها نائل شده ایستادند. اگر ما خواهیم که دولت پیشرفته، وطن آباد و زندگی آسوده داشته باشیم، باید کوشش کنیم که فرزندانمان صاحب سواد و دانش و کسب و هنر شوند. ما باید تلاش نماییم که آنها در زندگی آینده خود، یعنی حیات مستقلانه اشان، اذیت نکشند. فراموش نباید کرد که وقتی نورسان و جوانان بی سواد میمانند، جامعه به تعصب و خرافات و جهالت گرفتار می شود که چنین حالت عاقبت‌های دهشتبار دارد. هموطنان عزیز ما خوب می‌دانند که جنگ تحمیلی شهروندی سال 92 اصل گذشته تمام ساحه‌ها خصوصاً علم و معارف را 10 سال به عقب پرتافت. بهترین عالمان و دانشمندان و متخصصان و آموزگاران از جمهوری تاجیکستان برآمده رفتند. در رابطه با مسائل های علم و معارف میخواهم ابراز نمایم که آموزش پیریک‌ها یکی از سمت‌های مهم علم وطنی و جزئی سیاست دولتی ما میباشد. سال 2025 با پیشنهاد تاجیکستان و با قطعنامه سازمان ملل متحد سال بین المللی حفظ پیریک‌ها و سالهای 2025 و 34 10 ساله علم‌های کریاسفر اعلان گردیدند. از این لحاظ من از همه ساختارهای داخلدار دعوت می‌نمایم که فعالیت علمی و عملی را در این سمت گسترش داده دستاوردهای خود را در عرصه بین المللی وسیع معرفی نمایند. موضوع حفظ پیریک‌ها، آموزش علم‌های کریاسفر و عملی سازی تشبس‌های بین المللی تاجیکستان در ساحه آب و اقلیم اهمیت استراتژی و جهانی دارد. در وقت نباریدن دریای وخش، دریای پنج، دریای زرافشان 70% نسبت به همین دوره سال گذشته آبش کم است. در رابطه با این پیشنهاد می‌گردد که مؤسسه دولتی علمی و تحقیقاتی مرکز آموزش پیریک‌های اکادمی ملی علم‌ها با مؤسسه دولتی علمی و تحقیقاتی انستیتوت آموزش پیریک‌ها و کریاسفر اکادمی ملی علم‌ها تبدیل داده شود. حاضرین ارجمند، بیدار نمودن خاطره تاریخی در تحکیم حس ملی شهروندان، مخصوصاً جوانان که آینده ملت و دولت می باشند، نقش بسیار مهم دارد. ما به این مسئله مهم همیشه توجه ظاهر نموده در 10 سال آخر 150 انشاءات ساحه فرهنگ را ساخته به استفاده دادیم و 350 انشاءات دیگری ساحه را تعمیر و از نو سازی کردیم. همچنین در پایتخت کشور شهر دوشنبه بزرگترین انشاءات ساحه تئاتر ملی را با شرایط امکانیت‌های معاصر بنیاد کرده ایستادیم که تحفه حکومت مملکت به مردم کشور و اهل فرهنگ و هنر به افتخار جشن 35 سالگی استقلال دولتی می باشد. به خاطر بلند برداشتن سطح معرفت ناکی و ذوق بدیعی اهالی مملکت
خصوصا جوانان و نورسان از جانب مؤسسه‌های ساحه فرهنگ در 10 سال سپری گردیده 900 نامگوی ادبیات بدیعی و بچگانه نشر و به کتابخانه‌ها دسترس کرده شد. در این دوره با دستور رهبر دولت 3,200,000 نسخه کتاب تاجیکان علامه باباجان غفورов و شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی چاپ و به اهالی مملکت رایگان تحفه کرده شد. قبل از این ما قرآن مجید را به زبان دولتی ترجمه و چاپ کردیم تا اینکه مردممان آن را خوانند، دانند و به تقلید کورکورانه راه ندهند. من این کار کردم، تقسیم کردم، بال ادامه دارد. گیرند خوانند. لکسیای بیگانگان را کم گوش کنید. گیرین با زبان تاجیکی فهما هر یک آیت کلام ربانی معنیش چی است خوانید. خوانید پند است، حکمت است. میراث تاریخی و فرهنگی شناسنامه ملت کهن بنیاد تاجیک می باشد. ولی با وجود آنکه یادگاری باستانی زیاده از 70% این میراث را تشکیل میدهند، در کشور قانون ساحه باستانشناسی موجود نیست. وابسته به این مسئولین ساحه را ضرور است که لایحه قانون مذکور را در مهلت کوتاه‌ترین تهیه و به حکومت مملکت پیشنهاد نمایند. سال روان با سعی و تلاش‌های کشور ما 11 یادگاری میراث فرهنگی خوتل قدیم در نایه‌های جلال الدین بلخی، دنغره، واسی، فرخار و خاولینگ ولایت قتلان به فهرست میراث جهانی یونسکو وارد کرده شد. در این ردیف از جانب یونسکو قبول شدن قطعنامه‌ها در مورد اعتراف شهر پنجکن همچون شهر جهانی هنرهای دستی برای سوزنیدوزی و بزرگداشت 1050 سالگی رابعه بلخی در سالهای 2026 2027 دلیل جایگاه خاصه میراث و ارزش‌های فرهنگی و معنوی تاجیکان در تمدن عمومی بشری می باشد. همچنین تنظیم همایش‌ها زیر عنوان استوانه کروش اعلامیه ابتدایی حقوق گوناگون رنگی فرهنگی، اولین اعلامیه حقوق بشر در تاریخ انسانیت، باعث افتخار و سربلندی ملت آریایی ما می باشد. در این راستا ما را ضرور است که برای حفظ ارزش‌های مادی و غیر مادی ملت خود معرفی شایسته آنها را در عرصه بین المللی هدفمندانه ادامه دهیم. از جمله با در نظر داشته سهم تاریخی باربد مروزی در رشد فرهنگ جهانی، وزارت‌های کارهای خارجی و فرهنگ جهت به فهرست شخصیت‌های برجسته فرهنگی یونسکو وارد نمودن نام او تدبیرهای ضروری اندیشید. باربد که
در عصرهای ششم و هفتم میلادی در زمان دولتداری ساسانیان زندگی و ایجاد کرده است، از جانب عالمان و کارشناسان معروف دنیا همچون یکی از اولین دانندگان علم موسیقی و آهنگساز کسبی قلمرو آریایی اعتراف گردیده است. مسلم است که تاجیکان یکی از ملت‌های فرهنگی و تمدن‌سازی دنیا می باشد. باعث افتخار ماست که گذشتگان نگنام ما آریایی ها به جهانیان زبان و فرهنگ، علم و هنر، آیین و سنت های بای و رنگارنگی بشردوستانه از جمله نوروز، اینچنین عنعنه‌های پیشرفته دولتداری یعنی تمدن و فرهنگ جاودانه را به میراث گذاشتند. من در چندین برآمدها گفتم که نوروز بر یگان دین و مذهب و دیگر کار ندارد. تاریخ نوروز بیش از 6000 سال است. دینی میبینی اسلام 1500 سال است، دینی جوان است. یعنی نوروز یگان چیز دینی ندارد، نه به اسلام، نه به زردوش، نه به یگان دینی دیگر. ما وظیفه داریم که در برابر افتخار کردن از میراث عالم شمول اجداد خود آن را صاحبی کنیم، آموزیم، ادامه دهیم و برای نسل‌های آینده همچون گنجینه بی‌بهای هویت‌ساز به میراث گذاریم. ما باید افتخار داشته باشیم که اجداد خردمند ما پیندار نیک، گفتار نیک و کردار نیک را همچون ارزش بزرگ انسان دوستانه شعار زندگی خود قرار دادند. این 6000 سال پیش گفتار نیک، پیندار نیک. واقعا نوروز که امروز مقام بین المللی گرفته است، مهرگان، ساده و تیرگان که تجسمگری اندیشه های انسان دوستی و بزرگداشت طبیعت می باشند و عنعنه های دولتداری گذشتگان آریایی ما که در تاریخ بشریت نقش ماندگار و تاثیرگذار بازیدند، اساس هویت و اصالت ما تاجیکان می باشند. از همه امی دست میکشیم، از همه امی 6000 ساله تاریخ ملت خود دست میکشیم. نمیره مردم در درست فهماندن در کار هستند. بعضا پیدا میشوند که این به دین اسلام به یگان دین مایه ندارد. دین اسلام به راه خودش. با گفتم که مسلمانی ما را از دست ما غیر خدای تعالی یگان کس حقوقی گرفتن ندارد. بنابراین به حکومت مملکت و مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه دستور داده می شود که جهت در پایتخت کشور شهر دوشنبه بنیاد نمودن قانون یعنی مرکز تمدن آریایی چارجو نماید. همچنین با در نظر داشته فلسفه و
حکمت جاودانه نوروز، سنت و عنعنه‌های بشردوستانه آن و استفاده آنها برای تربیت نسل‌های آینده در شهر دوشنبه مرکز بین المللی نوروز بنیاد کرده شود. برای آنکه نوروز را بین المللی گردانید، تاریخی کمترک درازدر دارد. 5 سال ما در یونسکو گردی اطراف این کار بردیم. بودن کشورهایی که زید بودن، حتی در حوزه نوروز هم زید بودن. در چی؟ میگفتن ما راضی، لیکن نامش را دیگر کنید. نوروز تاریخا نمیخیر آمده است. حتی امروز هر سال پرزیدنت های امریکا دیگرها با همین زبان میگن نوروز مبارک. اینا دیگر کرده نمیشه. تاریخ آمده، چگونه دیگر میکنی؟ ما وقتی که در سازمان ملل متحد پیشنهاد شد و قطعنامه قبول گردید، یک دولت زید بود. بعد 1 سال 2 سال رفته بعد امضا کردن، لیکن نام حتی نام ده زید بودن، برای که نامش تاجیکی است. این دلیل چی است؟ 5,500 سرزد را عالمان بین المللی یونسکو 7 سال کار کردند. عالمان از امریکا، روسیه، اروپا، ژاپن، چین دیگر اشتراک کرده برده در آنجا معین کردند که تاریخی سرزد 5,500 سال است. نوروز گفته ایستاده است من تاریخی بیش از 6,000 سال دارم. وقتی که تاجیکان در 5,500 شهر ساخته باشند، شهرداری کرده باشند، این راست می آید. اطمینان دارم که عملی نمودن اقدامات ذکر شده دلیل ردناپذیری تاریخ و فرهنگی بیش از 6,000 ساله ما تاجیکان می گردد. اکادمی ملی علم‌ها، دیگر مؤسسه‌های علمی و تحقیقاتی و لایحه‌کشی وظیفه‌دار کرده می‌شوند که با جلب عالمان و دانشمندان کنسپسیای مرکزهای ذکر شده را در اساس عنعنه‌های معماری و شهرسازی و شهرداری باستانی تاجیکان تهیه و با حکومت مملکت پیشنهاد سازند. می‌سازند ملت تاجیک، مادر تاجیک تولد کرده ایستاده است. هر روز هر یک جوان مردای بننگ و ناموس پیشنهاد کرده ایستادند که کور را چپا میکنند. سلامت باشید. حاضرین محترم، در 10 سال اخیر در کشور از حساب همه سرچشمه ها 1,300 انشاءات ساحه تندرستی با مبلغ بیش از 5.3 میلیارد سومانی ساخته به استفاده داده شد. اگر مبلغ زاره ساحه از حساب بودجه دولتی در سال 2015 1 میلیارد و 37 میلیون سومانی را تشکیل داده باشد، پس آن در سال 2025 به 4 میلیارد و 300 میلیون سومانی رسانیده شد. یعنی بودجه ساحه در این دوره بیش از 4.2 برابر زیاد گردیده. در 10 سال اخیر 26 میلیارد و 300 میلیون سومانی را تشکیل داد.
با حکومت مملکت سپارش داده می شود که مسئله مکمل سازی نظام مبلغ‌زایی شاخه تندرستی، استفاده مقصدناک مبلغ‌های بودجتی و غیر بودجتی، گزارش به نظام غیر نقدی، پرداخت خدمت‌رسانی‌ها و دیگر مسائل ساحه را همه‌جانبه تحلیل و بررسی نماید. همچنین جهت تطبیق اصلاحات نوبتی و برطرف نمودن مشکلات و کمبودی‌های در این سمت جای داشته تدبیرهای ضروری اندیشید. وابسته به این وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی وظیفه‌دار کرده می شود که در همکاری با دیگر وزارت و اداره‌ها لایحه برنامه دولتی رشد صنعت داروسازی را برای سالهای 2026-2030 تهیه و به حکومت مملکت پیشنهاد نماید. فراهم آوردن شرایط زندگی ارزنده و بلند برداشتن سطح زندگی اهالی خصوصاً گروه‌های آسیب پذیر جامعه سمت افضلیت‌ناک سیاست حکومت مملکت می باشد. از این لحاظ به وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی سپارش داده می شود که در همکاری با وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی، اگنتی سقوط اجتماعی و نفقه جهت تامین نمودن ثمره‌ناکی حجت‌های بنقشه‌گیری استراتژی و برنامه‌های دولتی در سمت حفظ اجتماعی اهالی تدبیرهای مشخص را راه‌اندازی نماید. علاوه بر این از جانب رهبران تمام ساختارهای دولتی و مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی به حل و فصل مسائل و تنظیم در آوردن مناسبت‌های مهنتی، تأمینات نفقه و کمک‌پولی‌های اجتماعی، فرا گرفتن به شغل پرمحصول و دیگر کفالت‌های دولتی اجتماعی گروه‌های آسیب پذیر جامعه باید اعتباری اولین درجه داده شد. وکیلان تاجیکستان کشوری دارای ذخیره‌های غنی قوه کاری بوده. افزایش آن در دوام 10 سال اخیر 2% سالانه یعنی زیاده از 880,000 نفر را تشکیل داده است. هر سال در ساحه گوناگون اقتصاد کشور زیاده از 200 جای کاری نو تأسیس داده شده. بیش از 150,000 نفر ختم کردگان مؤسسه‌های تحصیلات کسبی به بازار مهنت وارد می‌گردند. از این لحاظ از جانب وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی و دیگر ساختارهای مربوطه جهت عملی گردانیدن سیاست دولت در سمت مساعدت به شغل اهالی باید چاره‌های سودمند اندیشیده شود. با شغل رسمی جلب کردن اهالی قابل مهنت، تامین نمودن کفالت‌های مهنتی کارمندان و حسابگیری دقیق قوه کاری، تقویت بودجه سقوط اجتماعی و در این زمینه بلند برداشتن حفظ اجتماعی شهروندان مسائل مهمترین در این سمت می باشد. مقامات اجرای محلی حاکمیت دولتی و وزارت اداره‌ها وظیفه دارند که تطبیق ثمره بخش نشاندهنده‌های پیشبینی نموده برنامه‌های دولتی را جهت در 5 سال آینده تأسیس دادن 1,400,000 جای کاری و در این روند بلند برداشتن نقش صاحب کاری خود، کاسبی و هنرهای مردمی را تامین سازند. در این روند به مسئله باکار تامین نمودن ختم کنندگان مرکزهای تعلیمی، مؤسسه‌های تحصیلات ابتدایی و میانه مخصوص در نوبت اول زنان، معیوبان و دیگر کاتگوری‌های اهالی به دستگیری اجتماعی احتیاجمند باید اعتباری خاص داده شود. با در نظر داشت امکانیت‌های امروزه اقتصادی و ضرورتی باز هم بهتر نمودن سطح زندگی اهالی سپارش می‌دهم. از 1 سپتامبر سال 2026 معاش وظیفوی کارمندان مؤسسه‌های معارف از جمله مؤسسه‌های تا مکتبی و میانه عمومی 25%، دیگر مؤسسه‌های ساحه معارف
соҳаҳои илм, фарҳанг, варзиш, тандурустӣ, муассисаҳои соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ, мақомоти ҳокимият ва идоракунии давлатӣ ва дигар муассисаҳои бюджетӣ, инчунин стипендияҳо 20% зиёд карда шавад. музди меҳнати амалкунандаи кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, хизматчони ҳарбӣ ва дигар кормандони ин мақомот 20% зиёд карда шавад. инчунин ҳадди аққали музди меҳнат барои тамоми соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии кишвар ба андозаи 1300 сомонӣ дар як моҳ муқаррар карда шавад. дар баробари ин бо мақсади беҳтар намудани вазъи иҷтимоии табақаҳои осебпазири аҳолӣ аз 1 сентябри соли 2026 нафақаҳои шуғуртавӣ, меҳнатӣ ва иҷтимоӣ, инчунин иловапулӣ ба онҳо тибқи муқаррароти моддаи 51 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нафақаҳои суғуртавӣ ва давлатӣ ва андозаи нафақаи заминавӣ дар сатҳи таварруми соли 2025 вале на кам аз 15% аз андозаи муқаррар шудаашон индексатсия карда шаванд. яъне 15%. баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардуми кишвар ҳадафи олии давлат ва ҳукумати мамлакат ба ҳисоб меравад ва дар ин ҷода минбаъд низ тамоми тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. ҳозирини гиромӣ, мо сиёсати давлатии кор бо ҷавононро ҳамчун самти калидӣ дар меҳвари сиёсати иҷтимоии давлат арзёбӣ намуда барои самаранок амалӣ гардидани он аз тамоми имкониятҳо истифода карда истодаем. зеро ҷавонони мо нерӯи асосии пешбарандаи ҷомеа мебошанд ва мо бо ҳисси баланди миллӣ, худшиносиву худогоҳӣ ва ватандӯстию ва ватанпарастии онҳо ифтихор мекунем. имрӯз ҷавонони мо бо кору фаъолияти созандаи худ дар ҳаёти сиёсиву иқтисодӣ ва иҷтимоию фарҳангии кишвари соҳибистиқлоламон саҳми бузург доранд. ҳоло дар кишварамон соҳае нест ки ҷавонон дар он нақши фаъол надошта бошанд. нест ягон соҳа. бовар дорам ки ҷавонони бо нангу номуси даврони истиқлол дар пешрафти иқтисоди миллӣ, тараққиёти давлат ва ободии ватани худ минбаъд низ саҳми арзишманд мегузоранд. ноҷияти ҳалли масъалаҳои ҳаёти кӯдакон ва наврасону ҷавонон ва фароҳам овардани шароиту имкониятҳои боз ҳам беҳтари таҳсил ва кору фаъолият барои онҳо, яъне наслҳои ояндасози миллат ва ватан минбаъд низ чораҷӯӣ менамоем. боғчаҳо меравам, ман боғчаҳо медорам, бо кӯдакҳои 3 сола 4 сола суҳбат мекунам. 5 сола 4 сола як танибта 6 солаашон ҳам аст. бениҳоят зирак ҳастанд. бениҳоят зирак ҳастанд. танҳо кӯмак дар кор. чунин муассисаҳо дар кор аст. мо падару модарон, мо фаъолон, мо аъзои ҳукумат ва аъзои парлумон, вакилони мардумӣ, мо бояд дар ин мавзӯъ кор кунем. дар ин мавзӯъ кор кунем. кӯдакҳоро аз 1-2 сола бояд дар муассисаҳои томактабӣ тарбия кунем. онҳо омода мешаванд. яке аз кишварҳои пешрафтаи дунё алам таълими 12 сола аст. шумо як равен муассисаҳои томактабӣ, кӯдакҳо қатъӣ чинен, бе мураббӣ, бе маълима шинен, суҳбат кунен. онҳо бисёр гуфтаниҳои вай доранд. саволҳои хубатам онҳо метиҳад.
оилаҳое ҳастанд ки аҳамият метиҳанд кӯдакошон. дар синф даромаданд хонандагони синфи 8. маълима ҷавон, ҳоло мо фикр ки оиладорам нашудааст, забони англисӣ таълим медиҳад. синфи 8. ки дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ иштирок кардааст ҳастӣ? як аз пешштагӣ хестам гуфтам ман. кани як кун аз кадом як порчахон аз шеъри қироат кардам. баъд пурсон шудам ки ҳастӣ? гуфт ки ман модарам маълима аст, падарам аз дунё гузаштанд. чанд қа мутаваффа гирифтӣ? маълимаро пурсидам 4000 маош мегирад. вақти ғолиб озмину ҷои якум шудааст 70000 сомон. дусола маоши маълимаро дар як озмун иштирок кардагӣ гирифтааст. аҳсан аҳсан. мо кор кунем мешавад, кор кунем ба шарти мешавад. мо гулчин карда тарбия карда метавонем. ҳукумати мамлакат дар сиёсати иҷтимоии худ масъалаҳои марбут ба занонро дар меҳвари фаъолияти рӯзмарра қарор дода, барои рушди ин самти муҳим мунтазам тадбирҳои судманд меандешад. мо нақши бонувону занон ва духтарони бонангу номуси ватанро дар ҳамаи соҳаҳои ҳаёти давлат ва ҷомеа ҳамеша қадрдонӣ мекунем ва саю талоши онҳо ба хотири бунёди ояндаи ободу осудаи кишварамон ифтихор дорем. масъалаи баландбардоштани мақоми занону бонувон ва тарбияи кардану ба вазифаҳои роҳбарикунанда таъин намудани бонувону духтарони лаёқатманд дар маркази диққати ҳукумати мамлакат қарор дорад ва мо ин сиёсатро дар оянда низ идома медиҳем. бовар дорам ки занону бонувони мамлакат барои тарбияи фарзандон дар рӯяи омӯхтани илму дониш ва касбу ҳунар, риояи қонунҳои миллӣ дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим ва масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, расму оинҳо ва суннату анъанаҳои мардуми бостонии тоҷик аз ҷумла сарфаи саҷидакорӣ ва пӯшидани либосҳои миллӣ саъю кӯшиши бештар ба харҷ медиҳанд. модарони азизу меҳрубон, бонувони азиз, дар пӯшидани либос асабонӣ накунед, шукронаи ҳамин давлат кунед, шукронаи ҳамин зартзамини бишносо кунед. падару модаротона қусуру куштомонотона иззату эҳтиром кунед. фарзандотона тарбияи хуб намоед. ҳамин мешавад ҳаҷ, ҳамин мешавад кори савоб. маданияти либоспӯширо фаромӯш накунед. мо тоҷикон, мо медидем падару модаромон чӣ гуна либос пӯшида ба хонаи ҳамсоя ба чорабини он кас мерафт. ҳамсоя мо медидем ки чӣ гуна барои хабаргирии хешовандон ба шаҳру ноҳияҳои дигар ба меҳмонӣ мерафтанд. чӣ гуна сари либос, сару баданро тозаи озода карда либосҳои тоза мепӯшиданд, либосҳои нав мепӯшиданд. ҳоле аксарият аз гирду гӯшаи мамлакат ба пойтахти мамлакат меяд, мебошед дар по шлянси дар сатр кардагӣ по то зонура мебошед ялақос карда нохуно ранг кардагиро чӣ бафаҳмем? ин шариатӣ аст ё ки дунявӣ аст? чӣ аст? як тарафша қапе мехоҳи шӣ хоната тарбия кун фарзандота. яки шаҳр омадӣ, шаҳр пойтахти мамлакат симои миллат аст. ҳам хориҷиҳо аст, ҳам дигар аст. мебирад ман ҳам як либоси вай хулоса мебарад ка ин миллати тоҷика шамиб аст. пойтахт аст. ҷои муқаддаси худро дорад.
پرچم دارد، نشان دارد، موزه دارد، دیگر جاهای تقلید که دارد که از اون دیدن کردن در کار. در اینجا در کار باید کنیم. شکرانه کنید، شکرانه این وطن آزاد کنید. آزاد. میخوایی حج میروی، خانه خدا زیارت میروی، میخوایی مسجد میروی، نماز میخوانی، روزه میگیری، میخوایی خون، میخوایی مدرسه برآمد. اینم نه مدرسه حاضر زمان ساختن. دشمن ها چیکار میکنن؟ اول سر لباس میگیرن، تقلید با بیگانه پرستی، بعد زبان تا میگیرن. حقیقت دولت از بین میرود. انا کتابی بگم که اثر به زوال بابا جان غفور دادم خانه، شاهنامه را دادم خانه، قرآن مجید را دادم به زبان دولتی چاپ شده، خانید، معنیش فهمید، زیاده روی نکنید. با اعتماد کامل ابراز می دارم که آنها در مسئله مقاومت با بیگانه پرستی و خرافات و اسرافکاری و زیاده روی در صف پیش جامعه قرار می گیرند. محترم اعضای مجلس ملی و وکیلان مجلس نمایندگان، نقش قانونگذاری در عملی گردیدن هدفهای استراتژی کشور و تامین نمودن رشد استوار و باصورت آن اهمیت جامعه و دولت، تحکیم ثبات و آرامی و وحدت ملی بسا مهم به شمار می‌رود. از این رو تحلیل همه‌جانبه و پیوسته قانونگذاری و تهیه پیشنهادات جهت تکمیل آن برای اجرای هدف‌های استراتژی و برنامه‌های رشد اقتصادی و اجتماعی و فرهنگی کشور ضرور می‌باشد. تامین بودن امنیت جامعه، ثبات سیاسی، صلح و وحدت و ولایت قانون، کفالت رشد استوار اقتصادی و اجتماعی و بلند گردیدن سطح و صفت زندگی مردم کشور میباشد. سالی گذشته امسال هم نفقه، هم معاش، هم بعضا کارهای دیگر شده ایستاده است. قدم به قدم یک باره البته همه مشکلی ها را پس سر کردن بسیار مشکل می شود، لیکن زینه به زینه رفته ایستاده ما. محض صلح و ثبات، امنیت و آسایش و ولایت قانون امکان داد که ما رشد با سرعت اقتصادی و اجتماعی و فرهنگی و سیاسی کشور را تامین کرده سطح نیکوحوالی خلق را بلند برداریم. کدام دولتی نباشد، خودمان از سر گذراندیم، اگر صلح و ثبات کشور نباشد، وحدت ملی نباشد، یگان نقشه اینه که ما عملی نمیگردد. این را باید خرد و بزرگ کشور در خاطر داشته باشد. بنابراین ساختارهای نظامی و مقامات حفظ حقوق باید وظیفه خود را در سمت حمایه ثبات و آرامی جامعه، امنیت و آسایش دولت و مردم تاجیکستان با صداقت به دولت و خلق کشور تأمین نمایند. مبارزه بر ضد تروریسم و اکستریمیسم، رادیکالیسم، گردش غیر قانونی مواد مخدر، قاچاق سلاح، جنایت‌های کیبری و دیگر جنایتکاری‌های متشکل فراملی وظیفه جانی آنها در شرایط ناآرام و بحرانی جهانی معاصر میباشد. حکومت مملکت وظیفه‌دار است که جهت باز هم بهتر گردانیدن شرایط کار و زندگی خدمتچان حربی قوای مسلح و کارمندان مقامات حفظ حقوق تدبیرهای ایراوگی اندیشد. ما سال به سال بهتر کرده ایستادیم، لیکن اکنون قوای مسلح جدی هم کمک شرایط درجه عالی، هم خدمت، هم زندگی را باید ما مهیا نماییم، هم متخصصان سطح بلندی کسبی نظامی آماده کنیم. هموطنان عزیز، وکیلان محترم، وضع مرکب در مناطق گوناگون دنیا، شدت گرفتن رقابت‌های گیاه‌سیاسی و گیاه اقتصادی به خاطر از نو تقسیم کردن جهان، موج نوی جنگ سرد، یراق‌ناشوی باشد، ضعیف گردیدن معیارهای حقوق بین المللی
و دیگر روندهای پرتضاد در عرصه بین المللی همانا مایه نگرانی باقی میماند. در چنین شرایط ما را ضرور است که در برابر اشتراک فعال در روندهای گلوبالی در همبستگی با جامعه جهانی و سعی و تلاش‌هایمان برای رسیدن به هدف‌های سازنده، پایداری صلح و ثبات و تأمین امنیت فراگیر تقویت بخشد. ضمن تطبیق کنسپسیون سیاست خارجی جمهوری تاجیکستان، ما فعالیت بین المللی خود را به خاطر توسعه روابط سیاسی و همکاری‌های گوناگون جنبه با کشورهای مختلف جهان بر پایه اصول‌های اعتماد، احترام منفعت‌های همدیگر و سیاستی درهای گشاده من بعد نیز ادامه خواهیم داد. همزمان با این برای رشد و تحکیم مناسبت‌های همه‌جانبه در ساحه‌های تجارت، اقتصاد و فرهنگی و بشری تدبیرهای عملی اندیشیده می‌شوند. در مجموع تاجیکستان با توسعه همکاری‌های دو جانبه و بسیار جانبه با کشورها و نهادهای شریک توجه دائمی ظاهر نموده جهت ادامه اشتراک فعال در زمینه‌های گوناگون در آینده نیز سعی و تلاش خواهد کرد. هموطنان عزیز، محترم اعضای مجلس ملی و وکیلان مجلس نمایندگان، در پیامی که امروز پیشنهاد گردید دستاوردهای کشور عزیزمان در سالهای آخر مورد تحلیل قرار داده شد. همه این دستاوردها پیش از همه نتیجه زحمت اهلانه مردم شریف تاجیکستان می باشد. سال 2026 برای ما سال تاریخی، سال جشن 35 سالگی استقلال دولتی است. یعنی تاجیکستان کهن بنیاد، اما تازه استقلال ما 35 ساله می شود. طی 5 سال آخر تمام قشرهای جامعه جهت سزاوار استقبال نمودن این صحنه تاریخی سرجمانه زحمت کشیده کارهای بزرگ را انجام داده ایستادند. از 29,000 انشاءات و بناهای به افتخار جشن 35 سالگی به نقشه گرفته شده تا امروز 26,000 آنها به استفاده داده شدند که بیش از 70% از حساب صاحبکاران و شهروندان می باشند. باور دارم که تا جشن 35 سالگی شماره آنها از 30,000 هم زیاد می شود. با استفاده از فرصت من بار دیگر به همه صاحبکاران و شخصان سخاوت پیشه و شهروندان وطن دوست و زحمت قرین با ننگ و ناموس و مسئولیت شناس مملکت صمیمانه سپاس و منتداری اظهار می نمایم. تا روزهای جشن 35 سالگی استقلال دولتی وقتی خیلی کم مانده است. ما باید تا این صحنه مقدس کارهای سازندگی را باز هم وسعت بخشیده چاره‌بینی‌های جشنی را با سطح و صفت بلند عملی سازد. هر یک شهروند و هر یک عائله باید با درک مسئولیت وطنسازی و دولتسازی پیش از همه خانه و کاشانه و کوچه و محل زیست خود را تعمیر و ترمیم و تازه و آزاده نماید. این روند آبادانی و تازه‌کاری باید تمام قلمرو کشور را تا دوردستترین دهات آن فرا گیرد و به یک کار معمولی تبدیل یابد. یعنی هر یک فرد جامعه باید به افتخار این جشن مقدس برای پیشرفت دولت خود
و آبادی وطن عزیز خویش کار نیکی را انجام داده، سازنده و بنیادکار و صاحب فرهنگ و تمدن باستانی بودن ملت تاجیک را نشان دهد. راه طی کرده ما در ظرف قریب 35 سال گذشته بر علا نشان داد که مردم شریف تاجیکستان به انجام کارهای بزرگ قادرند. وطن خویش را صدقاً دوست می‌دارند و برای حمایت استقلال و آزادی سرزمین اجدادی خود همیشه آماده اند. در شرایط بحرانی و ناآرامی که جهان امروزه قرار دارد، حفظ استقلال و آزادی، زحمت به خاطر پیشرفت دولت و آبادی وطن وظیفه اولین درجه و هر روزه هر یک شهروند با ننگ ناموس مملکت محسوب می‌یابد. پس بیایید همه یکجا و هدفمندانه با روحیه بلند ملی شکرگزاری و افتخار از صاحب وطنی و صاحب دولتی و فرهنگ و تمدن بیش از 6000 ساله تاجیکان برای باز هم آباد و پیشرفته گردانیدن وطن محبوبمان تاجیکستان و بلند برداشتن آبروی آن در عرصه بین المللی کوشش و تلاش نماییم. با داشتن چنین فرهنگ و تمدن باستانی ما نباید به تعصب و افراطگرایی و تقلید به فرهنگی که برایمان بیگانه و خطربار است راه دهیم. هیچ وقت هیچگاه از بس که 4 سال پیش دایر به 35 سالگی استقلال قرار قبول کرده بودیم، پیشنهاد می نمایم که سال 2026 سال وسعت دادن کارهای آبادانی و سازندگی و تقویت و تحکیم خودشناسی و خودآگاهی ملی به افتخار این جشن مقدس و بزرگ ملی اعلان کرده شود. من به آینده نیک و درخشان وطنی صاحب استقلالمان و اراده قوی مردم زحمت پیشه و سربلند آن اعتماد کامل دارم. مردم شریف تاجیکستان که در 34 سال سپری شده روزهای بسیار سخت و سنگین را با صبر و تحمل و با اتحاد سرجمعی پس سر کردند. قدرت و امکانات‌های عظیمی سازندگی دارند و محض همین نیروی عظیمی سازنده و آبادگر فردای درخشان وطن عزیزمان را تأمین می‌سازد. اطمینان کامل دارم که ما همه اهلانه و سرجمعانه منبعد نیست به خاطر رشد و پیشرفت تاجیکستان محبوبمان و آبادی وطن عزیزمان زحمت میکشیم. به همه هدفهای نیکمان میرسیم و نفوذ و آبروی دولت تاجیکان را در عرصه بین المللی باز هم بلند میبرداریم.
این قرض ملی و ایمانی و وظیفه انسانی و شهروندی هر یکی ماست. هر یک تاجیکی که یک قطره خون تاجیکی در بدنش هست. در این جاده به کل مردم شریف تاجیکستان، شما وکیلان مردمی و حاضرین ارجمند، پیش از همه صلح و آرامی، سلامتی و خوشبختی، خانه آباد، سعادت روزگار و کامیابی و برای کار آرزومندم. همیشه سلامت و سربلند و موفق باشید هموطنان عزیز. وقتی انسان ذوق دارد به زندگی، باور دارد به آینده درخشان وطنش، برای آینده درخشان فرزنداش، برای همین ننگ ناموس کردن، ما بنیاد کردن، ساختن ما در کار. باز میگویم کاری نمیشدگی نیست در دنیا که انسان از عهده اون نبراید. این وزمینی ها هم پسی سر میشن. چقدر دشواری های سنگین بودن پسی این هم میگذرد بر روزهای باز هم نیک هم میرسید. وظیفه جانی ما شما کلانسالان به نسل جوان یک ملک آباد میراث مانه. به نسل جوان آنها را تربیت کنیم، گلچین کرده تربیت کنیم. در کدام سطحی نباشیم، در سطح محل هستیم، در نایه هستیم، در جماعت هستیم، دیه هستیم، دیگر هستند. به نهایت فرزندای تاجیک به نهایت قابلیت ذهنی و قابلیت جسمانی خود دارند. امروزا بینید هر روز در یک گوشه کنار دنیا پرچم تاجیکستان بالاست از سیداب جوانان در چهارمینه‌های ورزشی بین‌المللی. در یک روز 12 دکبر 2 تا قطعنامه بین‌المللی پیشنهاد کرده تاجیکستان را قبول کردند. این روز نه اینکه میشناسند، احترام میکنند، احترام میگذارند، دستگیری میکنند، همکاری کرده ایستادیم. این باعث افتخار است. هر فردی تاجیکی که از همین وطن منالد، از همین سرزمین بیشتاسای اجدادی منالد، او مسلمان نیست، او کور است.